سلام علیکم دوستای گرامی. باز هم مولا احمد زای میزبان شماست. امرای یک اکسرسایز دیگه کودیلگو دوستا میخواهید که پیشرفت کنید، یاد بگیرید، تکرارن کار کنید، انشالله رحمان با یک چیز به دست میارین. و اگر زو کدام جدیتر هستین پس اگر تکرارن هم نمیکنین چک، پس قلم کتابچه بگیرین تکرارن نوشته کنین، انشالله رحمان یک چیز به دست میارین. و از یاد نبرین، جای ما اشتباه میکنیم، غلطی میباشه، من اینجا هستم از شما یاد میگیرم، شما از ویدیو یاد میگیرین. کوشش کنین لایک کنین، دیسلایک کنین، کامنت بتین. در کامنتتان ما دق نمیشم، هنوز به ما یک موتیویشن میده، مرا تشویق میسازه که آیا کسی هست نیست، کسی میخواه ببینه نمیخواه ببینه، ما با کسی مؤثر واقع شدیم نشدیم دیگه. دوستا با امید بیشتر موتیویشن شما بیاین که آغاز کنیم به یک اکسرسایز نو. Je peux stationner derrière ce véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا سوال است که آیا ما میتونم در عقب از این موتر خواهد توقف بدم، یعنی پارک کنم؟ توقف جداست، پارک جداست. پارک کده میتونم؟ نه خیر، پارک نمیتونم. Je continue en face. Oui, réponse A. Non, réponse B. La signalisation indique une zone de rencontre, réponse C. Une aire piétonne, réponse D. دوستا سوال شده که من میتونم روبرو برم. هر جایی که شما اشاره سرخ میبینین در بینش یک منفی است. در هر قسمتی که شما ایره دیدین به این معناست که شما داخل شده نمیتونین. خلاصه ایره همت فقط هم گپای سابقه دوران مکتب و مکانیکی یاد بگیرین که شما داخل نمیتونین. خلاص. لسیگنالیزاسیون اندیک، امی اشاره به ما نشان میده. چی دیگر نشان میده؟ اون زندگی کند اون ایخ پیتن. زندگی کند خواه به درسای گذشته به شما گفته بودم که به اینمی تابلو نشان میده. باشی زندگی کند خست. دوستاس معلومات بیشتر قبلا رو به شما گفته بودم، میتونین ویدیو را پوز کنین، استفاده کنین، توقف بدین و معلومات اضافی را اینجا بخونین اگر کسی مطمئن نمی باشه دیگه. ما خود کوشش نهایی خود کردیم که قدم به قدم، نقاط به نقاط به شما همه چیز را توضیح بدم. Je mets le pied devant le frein. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا اینجا سوال شده، میگه پای خود ما در پیش روی برک میمونم و یا خیر. چون شما میبینین طرف راست پارکینگ است، طرف چپ موتر فکر کنم که داخل پارکینگ میشه و یا به هر صورت امکان داره که از پارکینگ از برای امکان داره که موتر دست چپ داخل سرک شود. پس چی میکنین؟ باید که پای خود در مقابل برک بمانیم نه؟ پس اینجا وی بگیریم جوابه. J'utilise les feux de croisement. Oui, réponse A. Non, réponse B. Les feux de route. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته استفاده کنم لفود خوازما گروپای دیمه و یا خیر. در جز دوم گفته شده لفود غود گروپای تیز خدایه یا چراغای فوله. اول یک معلومات عمومی براتون میدیم دوستا. زمانی که کوچه یک لغه باشه، یک لغه به معنی عزیز که روشن باشه، شما چی میکنین؟ از گروپ خوازما استفاده میکنین. پس این کوچه یا روشن است، خودتان میتونین که پیش از پیش جوابا رو انتخاب کنین. پس فوی خوازما نه خیر. فوی غود یعنی فوی غود معنیش گروپای فول. بله. Le champ visuel d'un conducteur à l'arrêt est d'environ 180 degrés. Réponse A. 60 degrés. Réponse B.
à 130 km/h est d'environ 60 degrés, réponse C, 30 degrés, réponse D. دوستا اندازه دید موتروان زمانی که توقف باشه چند است؟ A 180 درجه، B 60 درجه. زمانی که موتر استاد است توقف است که موتر میشینین، ساحه دید شما 180 درجه است، به معنی از 180 درجه رو میبینین. A جوابش صحیح است. زمانی که سرعت شما به 130 میرسه شما چقدر رو میبینین؟ 60 درجه رو میبینین یا 30 درجه رو؟ 30 درجه دیده میشه بیادره. معلومات زیادترش این قسمت برای شما است که شایقین میتونید که بخونن. Lors d'un chargement, je place de préférence les gros bagages au sol dans le coffre, réponse A, sur la banquette arrière, réponse B. Les petits bagages sur la plage arrière, réponse C, au sol devant la banquette arrière, réponse D. زمان بار کردن موتر ترجیح داده می شود که بیگ های بزرگ در کجا بانیم؟ A au sol dans le coffre، روی زمین داله، و یا سغل بانک تغییر، او یا در روی سیت پشت سر. خیلی دیگه که در روی سیت میمونی دیگه داله برای چیز؟ خود در داله باید بانیم نه؟ لپوتی بگاش بیگ های خورده در کجا بگذاریم خیلی؟ سغل plage arrière ou sol devant le banquette arrière. بایکای کوچک در کجا ببانیم؟ در سر سیت پشت سر ببانیم و یا در روی زمین پیش روی سیت پشت سر. بچه قسم مچه فهمونده تانستم یعنی کدام زمینه که در پشت سیت اول و در پیش روی سیت پشت سر وجود داره، در پیش پای مطلب در اینجا باید مانده شود. Le rôle des feux de route est de voir loin, réponse A, d'être vu, réponse B. قانون چراغ فول چی است؟ de voir loin که دوره ببینی یا de être vu یا دیده شوی. پس دوستا کدام جواب درست خواد باشه؟ چراغای فول به خاطر است که ساحه دور شما ببینین، ترصد کنین. پس ای صحیح است. Pour stationner dans ce parking, je braque les roues à gauche. Réponse A. J'enclenche le frein de parquage. Réponse B. Je replie obligatoirement les rétroviseurs. Réponse C. برای پارکینگ در این پارکینگ A. Je braque le roue à gauche. تایرهای خب به طرف چپ دور میتم. این با پارکینگ کردن چی موضوع چی مطلب؟ درست نیست. J'enclenche le frein de parquage. ما هند بریک میگه کش میکنم. ما شما در دری بسیاری مردم های وطن ما شما آین بریک میگه نه؟ بله آین بریک باید کش کنین. Je replie obligatoirement les rétroviseurs. این میگه فرضی اجباری است که باید آینه های خود قاط کنیم. نه خیر. Mes passagers adultes ne sont pas attachés. Je suis responsable légalement. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je suis garant de leur sécurité. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا مسافرین ما جوان استک ولی کمربند خود را ننداخته. Je suis responsable légalement. آیا میگه قانونی من مسئول از اینها هستم؟ نه بیادر، چرا اونها جوان هستن. Je suis garanti de leur sécurité. آیا من میگه از امنیت از اونها باید گارانتی کنم؟ بله. زمانی که شما دریور یک موتر هستین اگر کس جوان می باشه خرد می باشه شما مسئول از او هستین. مسئول کمربندشان نیستین، مسئول امنیتشان هستین که موتر جای تکر نکنین، موتر که کس موتر دیگه تصادف نتین.
En cas de somnolence pendant la conduite, boire un café est suffisant. Oui, réponse A. Non, réponse B. در صورت خواب آلودگی شما درایو میکنین، نوشیدن یک کافی است یا نوشیدن یک کافی بس میکند همه چیزه؟ نه خیر دوستا، هرگاه که شما خسته می باشید هر 2 ساعت بعد یک جای توقف کنین، پوز کنین، خوب راحت کنین. 1 ساعت نیم ساعت شما میتونین که یک خو بگیرین، از سیست بگیرین. سیست ما شما یک خو مرغی را میگن. یک 20 دقیقه خو مرغی که بگیرین شما را 1 ساعت 1.5 ساعت وقت میده که شما باز درایو کنین. پس جواب نه صحیح است. Dans cette situation, je fais un appel lumineux, réponse A. Je serre à droite et je passe, réponse B. Je m'arrête, réponse C. Je klaxonne, réponse D. در این حالت چی میکنیم از این 4 جواب ها ما شما؟ جفن اپل لیمینو، من یک چراغ میدم. خودتان فکر کنین چراغ دادن درست است؟ نه خیر. جسه قدوات ای جپس، طرف راست میگیرم و تیر میشم، بازم صحیح نشد. جمعه توقف میکنم، صحیح است. جکلکسون هارن میکنم. پس بهترش همی است که توقف کنین تا که داخل مسیر خود شب بعد از حرکت کنین. Pour éviter une surconsommation liée à la climatisation, je limite à 5 degrés la différence entre l'intérieur et l'extérieur. Réponse A. J'aère le véhicule avant d'allumer la climatisation. Réponse B. Je laisse toujours la climatisation en mode automatique. Réponse C. Je ferme bien les fenêtres lorsque j'utilise la climatisation. Réponse D. به خاطر مصرف کم تیل با ارتباط ایسی یا ایر کندیشن چی کارا باید شود؟ A. Je limite à 5 degrés le différent entre l'intérieur et l'extérieur. 5 درجه فرقش نگه میدارم از داخل موتر و از بیرونه. صحیح است؟ بیخی جوابش بجای است. B. J'aère le véhicule avant d'allumer la climatisation. من موتر خود هوا میدم. دوستا هوا دادن چی معناست که اینجا؟ موتر اگر در یک پارکینگ باشه که مثلا از دو طرفت کسی نباشه میتونی موتر دروازهش باز کنی، داخل موتر هواش تبدیل شود. اگر در لب سرک هستی، جای هستی، شیشه های تاکو که هوا تغییر کنه، بعد از او باز ارکندیشن روشن کو، تیل کم مصرف میکنه. C. Je laisse toujours la climatisation en mode automatique. من همیشه ارکندیشن خود در حالت اتوماتیک نگاه میکنم. نه خیر. Je ferme bien les fenêtres lorsque j'utilise la climatisation. کلکین های خود درست بند میکنم زمانی که من چی استفاده میکنم؟ ارکندیشنه. پس این 3 حالت سر مصرف تیل ما و شما پوره چی داره؟ تاثیر داره. Premier sur les lieux d'un accident, je dois dans l'ordre. Alerter, protéger, secourir. Réponse A. Secourir, alerter, protéger. Réponse B. Protéger, secourir, alerter. Réponse C. Protéger, alerter, secourir. Réponse D. دوستا امکان داره که سوال باز هم تکرار باشد. در فکر من نیست که در اکسرسایزهای گذشته کار کردیم یا خیر. و باز هم یک بار دیگه کار میکنیم. هرگاه یک حادثه که صورت میگیره چی کنیم؟ باید امو لیوره، امو منطقه را، امو ساحه را سیف کنیم، یعنی امنیتش درست بسازیم. کدام مثلث که شما میبینین ایره باید 30 متر قبلا بگذاریم. اگر در صورت امکانش باشه راه را بند کنیم. این حالت پروتژه میگه. دوم، زمانی که شما جای محفوظ ساختین، منطقه را محفوظ ساختین، الخته کنین. الختش چی مانا؟
شما خودتان امی کدام واسکت ژیلیجونه که میپوشین اینمی خودش یک الخت استک. اینمی حالت الخت میگه ای حالت دوم شد. بعدن سکوغی به معنی عزیز نجات، سیو. بعد از او تو میتونی بروی پیش قربانی، اگر خونریزی داشته باشه خونریزیش توقف بدی، اگر تنفس نمیتونه کمکش کنی، کتیش گپ دی. پس انال شما خودتان کل موضوعات براتون تشریح کردم که اول پخو تیجه میشه، باز الخته میشه، باز سکوغی میشه. دگاره ببینین با این آردر وجود نداره، جواب دی درست است. داخل موتر هستین، متوجه باشین دوستا، فکر کنید که خودتان دریور هستین. Je peux dépasser immédiatement. Par la gauche, oui, réponse A. Non, réponse B. Par la droite, oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفتم میتونه توجه کنین. یک موتر از شما سبقت کرد، دومیش کمین بود، سیومی این دی آینه تان ببینین، جایی که ماوس مسی دست وارک است میبینین. دیگه موتر در شیشه تان نزدیک است که هم از شما سبقت میکنه. از شما سوال شده که ژپو دی پس ایمیدیت ما میتوانم که عاجلیک از این موتر پیش روش قرار بگیرم یا تیر شوم یا سبقت کنم؟ نه خیر. از طرف چپ بود نه، از طرف راست میگه من میتونم که سبقت کنم. دوستا هیچ زمان شما حق ندارین که از طرف راست موتر سبقت کنین. این را در یادتان داشته باشین. پس این نوسیان معلومات بیشتر در اینجا داده شده، شما میتونین که بخونین. Je modifie la pression des pneus en fonction de la charge du véhicule, réponse A. De l'usure des essuie-glaces, réponse B. De la longueur du trajet, réponse C. دوستا ما اندازه فشار هوای خود را می سازم. نظر به چی؟ دیل شارژ دی ویکیول، به اندازه بار موتر. بله صحیح است. دیلیوزیوغ دی ایسیو گلاس، نظر به برف پاکایش. نه خیر. دیل لونگور دی تراژه، نظر به طول سفر. طول سفر مطلب است که چقدر طولانی سفرتان. پس نظر A و B جوابات درست شده میتونه. En anticipant le comportement des autres usagers, je réduis le risque d'accident. Oui, réponse A. Non, réponse B. با پیش بینی کردن رویه دیگر دریورها اندازه خطر اکسیدنت کم می سازیم. درست است. بله. زمانی که شما پیش بینی کنین درباره دیگر دریورها، مثلا در یک حالت یک جای توقف کنین، یا مثلا تایرتان پنچر میشه، یا کدام چیز حادثه یا کدام چیز ضرور بر شما پیش میشه، خب همی است که شما ریسک و یا مثلا خطر اکسیدنت کم میکنین. Dans ces conditions, j'enlève la neige sur l'ensemble du pare-brise, réponse A, sur l'ensemble des vitres latérales du véhicule, réponse B, sur le capot uniquement, réponse C, sur les blocs optiques, réponse D. در این حالت من پس میکنم برف را. A. Sur l'ensemble de pare-brise، از اردو شیشه هایش، شیشه های پیشروی و پشت سر. بله. Sur l'ensemble des vitres latérales du véhicule. ویتر لیترال دوستا باید داشته باشین شیشه های دروازه را میگه. از اردو دروازه هایش پس میکنم. بله. دروازهش نه، شیشه هایش ویتر لیترال میگه. خب باید داشته باشین. Sur le capot uniquement که شد مطلبی است که فقط از سر بانت پس میکنیم. نه خو امکان نداره، انتخاب نمیکنیم.
سوقل بلاک اپتیک از روی چراغ ها، بله از روی چراغ ها پس میکنید. Un GPS mal paramétré est source de distraction. Oui, réponse A. Non, réponse B. De danger. Oui, réponse C. Non, réponse D. ترتیب کردن غلط جی پی اس یک منبع است به گمراهی، بله. دانژه از خطر، بله. پس شما که جی پی اس غلط ترتیب کنین امکان داره که راهتان را گم کنین، امکان داره که در کدام خطر مواجه شوید. Je circule à 130 km/h. La distance de sécurité avec le véhicule devant moi est suffisante. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je ralentis. Oui, réponse C. Non, réponse B. 130 کیلومتر بر ساعت سرعت دارم. فاصله امنیتیم با موتر پیشروی کافی است یا خیر؟ دوستا کافی نیست. میبینین چقدر ساحه نزدیک است. بدون از این شما میتونین که ساحه فاصله تانه به حساب متر هم اندازه تخمینا بگوین. اگر 13 را بگیرین ضرب 13 کنین چند متر، اگر 13 را بگیرین ضرب 6 کنین چند متر، چند متر میتر. پس اینجا فاصله کم است. پس جو غلانتی بله ما سرعت کم میکنم. به خاطر کالکولیشن بهتر شما میتونین که اینجا پورا معلوماتش بخونین که 2 سکند باید وقت داشته باشین، 78 متر باید چی باشه؟ فاصله باشه. اینی موضوعات کلش دین شما میتونین که بخونین. Je suis sur une route. À sens unique, réponse A. À double sens, réponse B. دوستا در روی یک سرک هستین، شما میتونین که یک حدس بزنین. یک چند دقیقه من جوابا رو اوکی نمیکنم، با شما میمانم حتما در کومنت بگوین که جواب سوال 20 چی است، یک طرفه است یا دو طرفه. هرگاه شما هم که در امتحان می باشین همین قسم عکس بزرگ بسازین و بعدا جواب خود انتخاب کنین. پس دوستا بیا که تشریحش کنین. شما به این طرف روان هستین، روی از این اشاره به طرف شما یا از این تابلونه. پس در دست چپتان ببینین کدام تابلو که است پشتش طرف شماست. یک نقل این به معنی از است که از اون طرف هم موتر می آید. دوهم این است که در روی از این سرک میبینین یک دانه فلش یا یک وکتور دورخوردگی وارسته. پس اردوی از این به این معنی است که این سرک چند طرف است؟ دو طرفه. پس دوبل سانس میگیرین. La plaquette de frein se situe en A, réponse A, en B, réponse B. دوستا سوال شده میگه برش های بریک کدام است؟ ایس و یا بی؟ ای که است خود درم است، بی چی است؟ برش ها است. و جواب بی درست است. Augmenter le son de la radio m'aide à rester vigilant. Oui, réponse A. Non, réponse B. صدای بلند رادیو ما شما را هوشیار نگه می دارد و یا بیدار نگه می دارد. امکان نداره. داخل موتر هستین متوجه شوین که سبقت کنید. Je roule plus vite que le camion. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le conducteur du camion peut me voir. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفتم که متوجه باشین داخل موتر هستین، از یک موتر سبقت کردین، یعنی کمیون اول در کمیون دومی رسیدین. پس جواب خودتان میفهمین. میگه از کمیون که در سرعتتان بال است. بله. Le conducteur de camion peut m'avoir. آیا دریور از این میتونه ما رو ببینه؟ هر زمانی که شما شیشه از او را دیدین اونها هم شما را میبینه. پس
سوال تکراری از اکسرسایزهای گذشته بدک. L'hiver, j'allume le moteur de mon véhicule 5 minutes avant d'y entrer pour profiter d'un habitacle chauffé. Oui, réponse A. Non, réponse B. در زمستان 5 دقیقه قبلا میگه موتر خواهی روشن میکنم که موتر گرم بیه. درست است؟ نه خیر. دوستا در وطن ما شما 10 دقیقه 15 دقیقه 20 دقیقه میگه موتر رو روشن که موتر یخ نگردان، که موتر خراب میشه، که موتر این میشه، که موتر او میشه. دوستا اینجا موضوع موتر در فرانسه مطرح نیست، اینجا موضوع پولوشن مطرح است. موضوع زیادتر سر از این میچرخه که مثلا شما هوا را آلوده نسازین، به مردم هوا را زهری نسازین. پس موتر که روشن میکنین 1 کیلومتر که آهسته آهسته سفر کنین هیچ مشکل نداره و موتر خودش گرم میشه. La ceinture est obligatoire pour les passagers adultes? Oui, réponse A. Non, réponse B. Pour les passagers enfants? Oui, réponse C. Non, réponse D. کمربند اجباری است میگه برای مسافرین جوان. بله. pour les passagers enfants به خاطر مسافرین کوچک و یا طفل ها. بله برادوش. Je suis titulaire du permis de conduire depuis 6 mois. Sur autoroute, je peux circuler à 130 km/h, réponse A, 110 km/h, réponse B, 100 km/h, réponse C, 90 km/h, réponse D. مدت 6 ماه می شود که لیسانس دارم. در اتوبوس در شهرها من می توانم که با کدام سرعت بروم؟ 130 کیلومتر بر ساعت، 110 کیلومتر، 100 کیلومتر، 90 کیلومتر. دوستا شما حق ندارین 130 برین، دیگه 110 100 90 رفته میتونین. Je cède le passage. Dans la situation 1, oui, réponse A, non, réponse B. Dans la situation 2, oui, réponse C, non, réponse D. دوستا گفته شده که در حالت اول ما به موتر حق میتونم که برای در حالت اول اجازه نمیتیم و در حالت دوم نیز. پس چرا؟ حالا به شما میگم. چون این دو موتر که هست یا از گراژ میبره یا از پارکینگ میبره، پس از یا قانون و یا حق قاعده راست بر چپ عملی نمیشه. یک استثناست. پس باید اردوی از یا توقف کنه که ما عبور کنیم، بعد از یا داخل سرک شوند. پس اردو جواب ما نشده میتونه. Je suis bien placé. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا گفته شده که من جای درست قرار دارم و یا خیر؟ طرف راست ما باند سیکلیست است و بس است، طرف چپ ما نیز بس است که همراه باند سیکلیست. پس کجا بریم؟ روی کدام فلشی که هستیم امی درست است. Refuser d'obtempérer en mettant en danger la vie d'autrui est passible d'une peine de prison de 5 ans, réponse A, d'une amende de 75 000 €, réponse B, d'une obligation de soins, réponse C. دوستا رد کردن زندگی کسی دیگر را در خطر انداختن چی جریمه ها دارد؟ زمانی که ما شما رد میکنیم و زندگی کسی دیگر را در خطر میندازیم 5 سال بندیخانه است، 75,000 یورو جریمه داره. معلومات بیشترش شما میتونید در اینجا پورا بخونید. شما بیرون شهر هستید، داخل شهر میشید.
Je peux rouler à 50 km/h. Oui, réponse A. Non, réponse B. 70 km/h. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا قبلا براتون گفتم که بیرون از شهر بودین، داخل اگلومراسیون شدین. اگلومراسیون شهر را میگه یا جای را میگه که مردم بود و باشش زیاد است. در اونجا لیمیت است که باید 50. پس من میتونم که میگه سرعتم 50 باشد؟ بله. اگه 70 باشه؟ نه خیر، چرا که در داخل شهر اجازه ندارین که از 50 بالا بروید. Le compte-tour permet de contrôler la vitesse de fonctionnement du moteur. Oui, réponse A. Non, réponse B. Aide à la conduite économique. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده که ریزینگ ما شما اجازه میدهد که سرعت خود را یا سرعت موتر را ببینیم و یا کنترل کنیم. بله. اید کاندوی اکونومیک کمک میکنه که با ما و شما یک دریوری چی کنیم؟ اقتصادی کنیم. پس دوستا باید داشته باشید هرگاه که ریزینگ ما و شما از حد بالا بره و گیر بدل نکنیم، خود تیل زیاد مصرف میشه. خب بس امو ریزینگ و یا امو سوزن ریزینگ و یا مثلا چی میگشه، امو ریزینگ امو خود که در سویچ بورد ما و شما میباشه، اونمو به ما و شما کمک میکنه به می دو موضوع. L'anxiété au volant peut entraîner une augmentation de la vigilance, réponse A, du temps de réaction, réponse B, de la distance de freinage, réponse C. L'anxiété au volant peut entraîner en augmentation. دوستا anxiété هیچ کدام حالت میگه، استراب میگه. زمانی که شما استراب داشته باشین چی رو میگه اضافه میکنه؟ دیل ویجیلانس، هوشیاری، بیداری رو اضافه میکنه؟ نه خیر. د تایم د ریاکسیون، وقت عمل کردتان اضافه میکنه. دیل دیستانس د فریناژ و یا امو ساحه برک کردنتانه. پس جواب بی درست است. Toutes les places de stationnement sont occupées. Ce stationnement est gênant, réponse A, interdit, réponse B. Cet automobiliste encourt une amende, réponse C, un retrait de points, réponse D. دوستا سوال تکراری است. گفته شده که تمام جای پارکینگ پر است. این پارکینگ کردن چی است؟ ژنان، ناراحت کننده است. انتقدی، من است. ناراحت کننده به خاطر بایسکل رانو است. من از طرف دولت است. اردو جواب صحیح است. A و B. سه اتومبیلیست انکاخ. این اتومبیلیست یا دریور از این موتر چی به دست میاره؟ آن ماند. Je me sens fiévreux et fatigué. Je peux conduire pour aller chez le médecin à 10 km. Oui, réponse A. Non, réponse B. احساس تب و خستگی میکنم. میتوانم که تا پیش دکتر 10 کیلومتر سفر کنم؟ نه خیر. L'utilisation de la climatisation a un impact sur la consommation de carburant, réponse A, la pollution, réponse B, mon temps de réaction, réponse C. استفاده ایر کندیشن اثر دارد بالای چی؟ A. La consommation de carburant، مصرف تیل. بله. La pollution چی؟ آلودگی هوا. بله. Mon temps de réaction، نه خیر. Mon permis peut être retiré immédiatement en cas de conduite en état alcoolique, réponse A. De conduite sous influence de stupéfiants, réponse B.
d'excès de vitesse de 20 km/h. Réponse C. جواز رانندگی ما آجالیت گرفته خواهد شد در کدام صورت ها؟ A. de conduire en état alcoolique. در حالتی که نشه باشم، نشه شراب، نشه الکل. بله. de conduire sous influence de stupéfiants. زمانی که چی باشم؟ نشه مواد مخدر باشم. stupéfiant معنایش مواد مخدر. مواد مخدر چرس شده میتواند و یا به مثل از دیگر اشیا. اکسه دی ویتس 20 کیلومتر خواه و یا از سرعت که داده شده 20 کیلومتر اضافه سفر کنیم. نه خیر. À chaque nouveau départ, je vérifie qu'il n'y a pas de traces d'huile sous le véhicule. Réponse A. Le réglage des suspensions. Réponse B. La propreté des plaques et des feux. Réponse C. Qu'aucun pneu n'est dégonflé. Réponse D. هر باری که نو حرکت میکنیم ما چک میکنم و یا ما میبینم. A. qu'il y a pas de traces d'huile sous le véhicule. که اینجا کدام رد تیل و یا مثال نشان تیل نباشد در زیر موتر. بیخی سیستک. le réglage de suspension. اندازه سسپنسیون البته حالت را میگه که موتر ما و شما چی میکنه؟ جمپن میده میکنه و یا مثلا یک طرفه دو طرفه میشه. این رقم ای حالت سسپنسیون میگن. le propreté des plaques et des feux. پاک بودن پلیت و چراغ ها. بله. که aucun pneu ne dégonflé. که کدام تایر نکفیده باشه یا پاره نشده باشه. Cette rue est à double sens, réponse A. À sens unique, réponse B. این کوچه میگه دو طرفه است و یا یک طرفه. دوستا ببینین موترها به یک طرف استاد است. پس کوچه دو طرفه است یا یک طرفه؟ سانس یونیک. Dans la situation 1, je circule sans feu, réponse A. J'allume les feux de croisement, réponse B. Dans la situation 2, j'allume les feux de position seule, réponse C. De croisement, réponse D. در حالت اول گفته شده که سرکول سنفو بدون چراغ‌ها موتر رانی میکنم. بله، به خاطر که هفته میبینین بعضی جایها کم کم برآمده، هوا صاف است، روشن است. بله. j'allume le feu de croisement. نه خیر. در حالت دوم گفته شده j'allume le feu de position seule de croisement. پس شما در یک عکس دوم راست ببینین هوا ابرآلود است یا برف است یا باران از جریان دارد. دیگه موترها هم گروپش روشن است. پس ما شما هم croisement را روشن میکنیم. Ce panneau annonce une chaussée rétrécie. Par la droite uniquement, réponse A. Par la gauche uniquement, réponse B. Par la droite ou par la gauche, réponse C. دوستا گفته شده که این مثلث شما میبینین و یا این پانو را که میبینین یا این تابلو را که میبینین شوسه rétrécie یعنی یک سرک از بین رفته. par la droite uniquement فقط از طرف راست. par la gauche uniquement از طرف چپ. par la droite et par la gauche از طرف چپ و از طرف راست. پس شما خودتان که این قسم ویدیو رو میبینید از طرف راستان است یا از طرف چپ یا از طرف دو طرف؟ از طرف راست است نه؟ پس طرف راست هم میگیره. دوستا ای بود آخر از این سریس ما و شما. از دیدنتان تشکر. با کامنت هایتان، با لایکتان، شیرتان از یاد نبرید. همراه دوستایتان شیر کنید تا با اکسرسایز بعدی را به خداوند پاک میسپارمتان. ابیانتو.